هر کسی برای خودش یه چهره‌ای داره، هر کسی برای خودش یه هیکلی داره، هر کسی برای خودش یه وجه اجتماعی داره. پس هیچ کس برتر از کسی دیگه نیست اینجا. اینو اولین مورد رعایت کنید. پوریا تقریبا شاید چندین سال داره تو آژانس بین‌المللی کار میکنه. رفتارش بسیار حرفه‌ایه. من الان شاید تصمیم بگیریم که پوریا نفر 20م بیاد رو استیج. یعنی از 30 نفر اصلا نفر 29م. مشکلی داره شما آقای پوریا؟ اگر که لباس بهترین لباس به شما بیفته شما مشکلی دارید مقصد؟ هیچ مشکلی نداره. من این چیزا رو دارم از بچه‌هایی که مقدار سنشون پایین‌تره و جدید اومدن دارم میشنوم. یعنی صحبت من بعد از تمرین تلفن من تا ساعت فکر کنم یکی از بچه‌ها پیش من بود. شما پیش من بودی؟ تلفن من تا ساعت 3 صبح داشت زنگ می‌خورد. مدیریت تیم آقای رزما رو میاد انتخاب میکنه. آقای فلانی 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 5 نفر 6 نفر بیا برن مصاحبه بکنن. این قضیه اصلا به من مربوط نیست. یعنی قشنگ قضیه مربوط به مدیریت تصمیم میگیره اینا مصاحبه کنن. فقط همونا میرن مصاحبه میکنن. یعنی اعتراضی نداریم کسی بگه چرا اعتراض بکنید، چرا من نیستم، چرا اون هست، چرا این هست. این تصمیمایی که مدیریت میگیره. این مسئله اول. مسئله دوم در مورد انتخاب لباسه. لباسی که بر اساس چهره برای شما انتخاب میشه اونم توسط مدیریت و دیزاینر لباس. خب همون موظفین بپوشین. این به من نمیاد. رنگ سفید من دوست دارم، قرمز دوست ندارم، نارنجی دوست ندارم. این رفتار دوست دارم. پوریا که توی آژانس بین‌المللی کار کرده در این مورد با شما صحبت کنه. چه جوری سیستم به بچه توضیح بده. کسی هم انتخاب بگه چی باید بپوشه، چیکار باید کنه توی تمرین هر چی دارم باید بپوشه، هر کاری دیگه هم انجام بده. این یه کار تیمیه. یه 30 نفر ما 30 نفر آدم داریم میایم روی استیج. توی این امیر جان حواست باشه. مو رو بعداً درست می‌کنی. 30 نفر آدم داریم میایم روی استیج. خب من جمله خودم. خب من بسیار راحت‌ترم که الان به جای که بیام اینجا کار کنم، یعنی بیام بگم آقا بیا نه برو اون پشت نه یا انرژی خودم بزنم، بسیار راحت‌ترم خودم بیام راه برم مثل شما برم اون پشت وایسم دوباره نوبتم شد بیاد بریم. ما کار تیم ورک می‌خوایم انجام بدیم. بچه‌ای که کیش بودن کیا بودن؟ 1 و 2 و 3 و 4 و 5 دفعه. ما تو کیش کوچکترین مشکلی در این رابطه نداشتیم. بچه‌ای که حذف شدن نیستن فقط خودتونین. دفعه پیش میگفتین آقا شلوغ نوبت به ما نمیرسه بیام. الان که نوبت بهتون میرسه میرین پشت دنبال سیگار کشیدن. نداریم آقا تا زمانی که تو باشگاهیم تعطیل کنین کارا رو. نمیدونم چی بگم. اول که درست لباس پوشیدن رو میتونی بفهمی. ولی خب یه حرفه است، یکی از پردرآمدترین رشته‌های دنیا هم هست، شغل دنیاست. ولی خب توی ایران یه چند سال راه افتاده. خب اولش هر چیزی که بخواد راه بیفته کلی مشکل داره. خب واقعیت اینه که برندهای داخلی ما حالا با توجه به فضایی که وجود داشت زیاد رغبتی نشون نمیدادن که تو این زمینه بیان حرکت بکنن. یه سوال دیگه هم دارم. دوستان میخواد در قسمت قدتون چقدر هست؟ 74. شاید محبوبیت رو دوست داره، شاید شهرت رو دوست داره، چون که خب یه همچین چیزی باید باشه. ما با توجه به برخوردی که با کسایی که تو زمینه تولید پوشاک بودن صحبت کردیم، به هر حال نظر مساعدشون گرفتیم که ما بیاییم به یه شکلی تو این زمینه یه حرکتی داشته باشیم.
بابام میاد. راجع به جشنواره اینجا اطلاع داشتی؟ نه همینجوری اتفاقی اومدی؟ تا هر موقع که استایلشون بتونن حفظ کنن و فیزیک مناسبی داشته باشن میتونن این کار رو انجام بدن، مخصوصا روی عطر و لباس‌های کلاسیک بیشتر از مدل‌های بالای 40 حتی مدل‌های 60 ساله استفاده میکنن که اخیراً سن بالاترین مدلی که این کار رو انجام داده مدل شرکت سالواتور فرگامو بوده که 73 سالشه. به دلیل عدم آشنایی مسئولین با این حرفه و عدم اینکه نمیدونستن که این حرفه چجوری باید کار انجام بده، اصلا به چه دردی میخوره برای صنعت، جنبه جنگ بهش نگاه میکردن تا یه کار رفته چون به هر حال ما همه چیزو سعی کردیم که دیر بهش برسیم، همه دنیا حرکت کنن ما پشت سر دنیا حرکت کنیم. فکر میکنم الان به اون مرحله رسیدیم که ما هم این کار رو دوباره مثل همه دنیا داریم کلاسه انجام میدیم. این ابتدای کاره، این تمریناتی که شما امروز دیدین در واقع بیس کاره، از همینجا شروع میشه. وقتی شرکت مختلف خودشون بیان شو کنن این کارا رو، مردم، بوتیکا و طراحان میتونن بیان ببینن، واسطه ها حذف میشه و این حلقه به هم متصله. این کار هم استیجش مشخصه، سیستم حرکتیش مشخصه، نمیتونیم ایرانیش کنیم. میتونیم لباس‌های ایرانی رو نمایش بدیم ولی این کار نمیشه ایرانی بشه چون قوانینش مشخصه. یه لحظه لاین رو میشه یک لاین آزاده. دقت کن بچه تو ایران پیشینه‌ای نداره. اولین شو بین‌المللی بعد 30 سال اتفاق افتاد که توی کیش، جزیره کیش بود. 10 روز رفتیم کیش. یه گربه‌ای که از روبرو میاد شونه‌هاش به تناوب پای چپ و راست بالا و پایین میره. این عبارت کت واک یعنی راه رفتن گربه. عمدتاً شما وقتی یه گربه داره به آهستگی حرکت میکنه عذر میخوام، فکر میکنم که زیباترین نوع حرکت رو انجام میده. یعنی یک حرکت ریتمیکه بین شونه و پا. این اگر این دفعه دقت کنین شما، این حرکت خیلی ریتمیکه، به خاطر همین در دنیا به این نوع حرکت کردن کت واک میگن. مردم تا اسم مدل میاد فکر کنن یه نفره که صبح مادرش از خواب بیدارش میکنه میگه پرتقالتو بخور، بعد دوباره بگی بخواب، دست به سیاه‌سفید نزن. اصلا اینجوری نیست. ما توی تیممون تمام بچه‌ها شغلشون رو دارن و در شغل دومشون کار مدلینگ رو انجام میدن چون دوست دارن. پس من فکر میکنم حتی مدلی که میخواد عکاسی کنه 1 متر در 1 متر فضا داره. توی 1 متر در 1 متر حالت اسپورت بودن، نشاط، جوانی، شور و شوق همه رو باید نشون بده بدون که حرف بزنه. من فکر میکنم خیلی کار مشکلی و به نظر من جامعه نباید اینجوری نگاه کنه به یک مدل. این روزی به نظر من حرفه میشه توی این مملکت و این حرفه وقتی حرفه شد، حرفه یک شد، ما پیشرفت می‌کنیم توی زمینه. منشأش مال ایتالیاست. وقتی اعصاب آدم خورد باشه پرخاشگر میشه، بعد راه میره، نمیدونم با کوچکترین چیزی عصبی میشه. بله روزایی هست که مثلا ما هم چک داریم پول نداریم موقع راه رفتن مثلا دقت نمی‌کنیم. چی تو خودت دیدی که میخوای مانکن؟ تو ایران چه چیزی ندیدم ولی تو تو خودت چی؟ تو مهمی، تو قرار مانکن بشی دیگه. آخه بعد شما شرایط شما بگید دیگه. شرایطو داری میبینی دیگه. نه شرایط شما نمونه بارز مانکن اینه دیگه، شرایطش اینه. ببین قدو ببین، دماغ، پوست. نه من توی هوایی که بودم اصلا 2 هفته اونجا بودم اصلا مانکنه بود شرایطش خب فرق داره دیگه تا تو ایران نه. ایسا و آقا نه این کارا چیه؟ نه خب نمیشه. من بنویسم. خودکار من.